توسعه دهنده ارشد شیبا به غافلگیری‌های بیشتر اشاره کرد. پیشبینی 3 سناریوی سودی برای شیبا در سال 2023. آیا در سال 2023 شیبا پامپ می شود؟ با ما همراه باشید تا جدیدترین اخبار مربوط به شیبا رو از دست ندید و یادتون نره کانال یوتیوب ارزی دیجیتال رو حتما سابسکرایب کنید، لایک کنید و زنگوله که نشاطن فعال کنید تا به محض آپلود شدن ویدیوهای جدید با خبر بشید. توسعه دهنده ارشد شیبا به غافلگیری‌های بیشتر اشاره کرد. توسعه دهنده ارشد شیبا در پیام اخیراً پست شده در تلگرام نوشت که اتفاقاتی نزدیک به وقوع هستند و به عرضه محصولات آتی اشاره کرد. شایان ذکر است که این توسعه دهنده با اشاره و نوشتن عبارت چند غافلگیری بدون جزئیات بیشتر نیز جامعه را به هیجان آورد. همانطور که توسط سایت توده گزارش شد، اخیراً این توسعه دهنده ملاقاتی با توسعه دهندگانی از بنیاد دیگر برای پیرامون پروتکل شیباریوم برگزار کرده است. جامعه شیبا از زمان رونمایی پروتکل شیباریوم به شدت و با هیجان بسیار در انتظار راه اندازی این پروتکل بوده است. با این وجود در ماه جاری اعضای جامعه پس از اینکه حساب رسمی توییتر شیبا یک شمارش معکوس یعنی ویژه پست کرد و در نهایت مشخص شد که این شمارش معکوس هیچ ارتباطی با راه حل لایه دو مذکور نداشته است ناامید شدند. در حال حاضر به نظر میرسد آزمایشات مرتبط با این به روزرسانی بسیار مورد انتظار تکمیل شدند. هرچند هیچ زمانبندی پیرامون اینکه چه زمانی این توسعه ها در دسترس عموم افراد قرار خواهد گرفت منتشر نشده است. در سال 2022 قیمت شیبا روند فاجعه بار را پشت سر گذاشت و همراه با بقیه رمزارزهای برجسته افت شدیدی را تجربه کرد. هرچند به نظر می رسد که این توسعه دهنده تحت تاثیر این افت قیمت چشمگیر واقع نشده است. این توسعه دهنده در مواجهه با پرسش پیرامون عملکرد نامطلوب این میکروبین محبوب گفت که زمانی که این کوینسس بیشتر داشت منتقدین می کردند که به پایان عمر خود رسیده است. همچنین این توسعه دهنده اشاره کرد بقیه بازار نیز ضربه مهلکی خوردند و تاکید کرد که شیبا در این زمینه تنها نبوده است. پیشبینی 3 سناریوی سودی برای شیبا در سال 2023. عملکرد قیمتی شیبا اینو در سال 2022 طوری نبود که بخواهد به عنوان یک سرمایه گذار روی آن حساب باز کنیم. با این حال 3 سناریوی سودی پیشبینی شده برای سال 2023 نشان می‌دهد که سرمایه گذاران شیبا هنوز هم می‌توانند نسبت به آینده این میکروبین محبوب امیدوار باشند. ترکیب سالم هولدرها یکی از بزرگترین مشکلات شیبا تعداد زیاد معامله‌گران بود که در هر دوره بازگیری قیمت با فروش خود ارزش این رمزارز را پایین می‌آوردند. با این حال در طول یک سال گذشته اکثر هولدرهای کوتاه‌مدت شبکه را ترک کرده و تنها سرمایه‌گذاران متعهد برای هولد کردن این رمزارز باقی ماندند. این موضوع ممکن است در سال 2023 یک عامل تعیین کننده برای قیمت شیبا باشد. سرمایه‌های ورودی جدید پس ورشکستگی صرافی FTX، سقوط اکوسیستم ترا و سایر اتفاقات ناگواری که در صنعت کریپتو رخ داد، سرمایه گذاران سازمانی به دلیل فقدان مقررات و آینده نامشخص این دارایی‌ها بازار ارزهای دیجیتال را ترک کردند. با این حال این وضعیت ممکن است در سال جدید تغییر کند. تنظیم کننده های امور مالی فعالانه روی دستورالعمل‌های جدید برای صنعت کریپتو کار می‌کنند. با ورود موج جدیدی از سرمایه سازمانی، شیبا هم می‌تواند به رالی بازار بپیوندد. رسیدن به اشباع فروش. شیبا یکی از دارایی‌هایی بود که اخیراً فعالانه در بازار فروخته می‌شد، البته با نگاهی به گذشته. این یک تصمیم عاقلانه بود که روی افت قیمت این توکن معاملات شورت، با این حال به محض افزایش حجم خرید که می‌تواند باعث شورت و رالی بهبود بعدی شود، ممکن است اثر معکوس آن اقدامات را مشاهده کنیم. ارز دیجیتال شیبا اینو در این لحظه در بازار قیمتی 0.507 دلار با حجم کل بازار 4 میلیارد دلار و حجم مدت 24 ساعت 139 میلیون دلار میباشد. قیمت آن در 24 ساعت گذشته 3% کاهش یافته است. ارز دیجیتال شیبا اینو که در حال حاضر نزدیک 59% از میزان کل سکه‌های آن در گردش است. قیمت رمزارز شیبا در 7 روز گذشته نزدیک 6% کاهش یافته و در 30 روز 14% کاهش یافته و در یک سال اخیر هم 79% کاهش یافته است. بیشترین قیمت ثبت شده برای ارز شیبا اینو در تاریخ 68400 بوده که در حال حاضر درصد با اون قیمت فاصله دارد. شیبا اینو در چند صرافی مهم اندیش شده که از جمله نوکیم صرافی کوین و صرافی دیگه از جمله صرافی بایننس و رابین هود اشاره کنیم. در حال حاضر تغییرات یک ساعته فقط مثبت بوده، بقیه تغییرات منفی بوده و روند نزولی داشتند. تغییرات 24 ساعته نزدیک 4% کاهش یافته، تغییرات یک هفته نزدیک 6% کاهش یافته و همچنین تغییرات 30 روزه 14% کاهش یافته و تغییرات 6 ماهه 21% کاهش یافته و تغییرات یک ساله 29% کاهش یافته است. در حال حاضر شیبا اینو تونسته رتبه 17 بازار ارزهای دیجیتال رو به دست بیاره که این رتبه نسبت به کوین مارکت فرق می‌کنه و در سایت کوین مارکت شیبا اینو رتبه بهتری داره و همچنین با رکوردی که در 68400 ثبت کرده 90% فاصله دارد. هجوم دوباره نهنگ‌ها به بازار شیبا، خبرهای هیجان انگیزی در راه است. همزمان با افزایش فعالیت توسعه و نرخ توکن سوزی شیبا، نهنگ‌های اتریوم دوباره در حال خرید این میکروبین محبوب هستند. در روزهای اخیر توسعه دهندگان اصلی شیبا از راه اندازی قریب الوقوع راه حل لایه دو دوم شیباریوم خبر میدهند و اعضای جامعه پیش بینی میکنند که در صورت راه اندازی این محصول جدید نرخ توکن سوزی و کاربردهای توکن شیبا به میزان قابل توجهی افزایش یابد. در همین راستا پلتفرم شیبا در تاریخ 3 ژانویه گزارش داده که نرخ توکن سوزی و تراکنش‌های سوزاندن شیبا در چند روز اخیر به شدت افزایش یافته است.
به گزارش این پلتفرم در 24 ساعت گذشته در مجموع 162 میلیون توکن شیبا طی 11 تراکنش سوزانده شده است. بر اساس داده موجود در تاریخ 2 ژانویه نیز 159 میلیون شیبا طی 13 تراکنش با آدرس‌های مورد ارسال شده بود. در این میان نهنگانی سهم چشمگیری در سوزاندن شیبا دارند. برای مثال در شب سال نوی میلادی یک نهنگ 297 میلیون توکن شیبا را سوزاند. این آدرس مرموز در 24 ساعت گذشته 73 میلیون شیبا را سوزانده است. در همین حال داده‌های پلتفرم ویل نشان می‌دهند که نهنگ‌های تریوم دوباره در حال خرید گسترده شیبا هستند. همچنین شیبا بار دیگر پرکاربردترین قرارداد هوشمند در میان برترین نهنگ‌های تریوم در 24 ساعت گذشته بوده است. پیش‌بینی عملکرد اتریوم در سال 2023 از زبان خالق آن. بنیانگذار اتریوم ویتالیک در توییتر خود چندین نکته مبنی بر آینده روشن اتریوم در سال 2023 را به اشتراک گذاشت. یکی از این موارد مقیاس پذیری ها بر اساس نقشه راه پروژه اتریوم است. لازم به ذکر است که رولاپا با افزایش سرعت و در این حال کاهش هزینه‌های تراکنش به مقیاس پذیری شبکه اتریوم کمک کرده و رشد اکوسیستم را بیشتر پیش می‌برند. بنیانگذار اتریوم همچنین تاکید کرد که عرضه پروتکل بهبود اتریوم که از آپدیت ماه مارس این پروژه حذف شده بود در سال 2023 عملیاتی خواهد شد. ویتالیک در پاسخ به توییت مدیر ارشد سابق فناوری کوین بیس که از کاربران پرسیده بود در سال 2023 نسبت به چیزی خوشبین هستید، گفت بسیار مشتاقیم تا به نقطه عطف مقیاس پذیری رولاپ های پایه اتریوم برسیم که در نقشه راه پروژه اتریوم مشخص شده است. در ادامه توضیح داد که این کار با عرضه پروتکل EIP انجام خواهد شد. این پروتکل بهبود اتریوم قرار بود در آپدیت اتریوم که در سال 2022 اتفاق افتاد عرضه شود و توجه همگان را هرچه بیشتر به تکنولوژی لایه 2 اتریوم کند. ویتالیک در 3 دسامبر یعنی دقیقاً یک روز پیش از انتشار این پاسخ در یک توییت جداگانه نظراتی مبنی بر امکان آینده خوب برای بازار کریپتو ارائه داد. به گفته ویتالیک چندین بخش از عرصه دیجیتال نیاز به اصلاح و بررسی بیشتر دارند که مقیاس پذیری، حریم خصوصی، تجربه کاربری و افزایش امنیت حساب کاربری افراد در سرویس‌های متمرکز را شامل می‌شوند. تحلیل قیمت بیت کوین در روزهای آینده با توجه به پایان سال 2022 میلادی و آغاز سال جدید و تعطیلی بانک‌ها و بازارهای بین‌المللی در روزهای اخیر حجم بازارهای مالی به شدت کاهش پیدا کرده و تحرکات قیمتی بیت کوین نیز به شدت پایین آمده. اما با توجه به اینکه پایان تعطیلات سال جدید میلادی نزدیک می‌شود، می‌توان انتظار ورود حجم بالای پول به بازار کریپتو و حرکات قیمتی نسبتاً خوبی را در بازار داشته باشیم. اندیکاتور میانگین متحرک یعنی موینگ اوریج یک ابزار محبوب برای تعیین حمایت و مقاومت نمودارهای قیمتی است. تنظیم عدد 50 برای این اندیکاتور در تایم فریم های بالا مانند روزانه دقت آن را بسیار میتواند افزایش دهد. این در 20 روز گذشته 3 بار میانگین متحرک 50 حمله کرده ولی موفق به شکستن و عبور از آن نشده است. اما آیا این بار شاید رشد قیمت بیت کوین بود؟ اگر از این ویدیو خوشت اومد حتما کانال یوتیوب ارز دیجیتال رو سابسکرایب کنید و لایک کنید و زنگوله نشات من فعال کنید تا به محض آپلود شدن ویدیوهای جدید با خبر بشید. تا ویدیو دیگه، خدا نگهدار.